سلام میکنم خدمت همه دوستای خوب و عزیزم. امروز میخوام به تعویض لنت مگانو لنت عقب مگانو براتون انجام بدم. چرخ رو باز میکنیم، میذاریم کنار، میذاریمش زیر ماشین. سلند مگان 2 تا پیچ داره که باید این دوتا رو باز کنید. یه پیچ اینجا بالا یه پایین داره و یه پیچ هم بالا داره که هر کدوم آچار 13 میگیرن. باید با آچار 13 بازشون کنیم. یه دونه پیچ پایین داره، یه دونه پیچ بالا داره. هر دوتا رو اول باید شل کنی، بعد با دست بعد دیگه بازشون. خب این کاری که من دارم انجام میدم. اول شلشون کردم و حالا دارم بازشون با دست راحت باز میشه. خب بازشون میکنیم، میذاریمشون کنار یه گوشه. بعد سلند ترمز رو با یه دوپخ اهرم میکنیم به این شکل و بیرون میاریم و رهاش میکنیم، آروم میذاریمش کنار. خب اینجا یه دونه پیستون داره که این پیستون باید این پیستون رو بپیچیم. لنتا رو از روی دیسک بر میداریم. بعد اکثرا سفت هستن این پیستون ها که باید یکم بهش روغن بزنیم که به راحتی پیستون داخل بره. اگه این کار نکنیم پیستون همینجوری جام میمونه و میزنه و وقتی حرکتش میچرخونیش اون لوازم داخل کالیپر رو خراب میکنه. با یه دونه انبار دسته و با دنباریک میتونید بچرخونید و اگه دیگه خیلی سفت بود مثل این یکی، میتونید از وسیله دیگه استفاده کنید. مثل حالا من از انبار قفلی هم استفاده کردم، میتونید از انبار قفلی هم استفاده کنید. خب با دنباریک نشد و میریم سراغ انبار قفلی. با انبار قفلی کار راحت‌تر پیش میره و بهتر هم هست. با انبار قفلی اگه کار کنی پیستونا راحت‌تر میتونی بپیچی و کامل بره داخل.
پیستون تا آخر باید بره داخل، تا جایی که وقتی میخواین لنتا رو بذارین روی دیسک، پیستون باید به راحتی بخوره و یه خورده خلاصی هم داشته باشه. بعد اونجا که مثلا ترمز میگیرید، اونجا خودش میاد میچسبه و لنتا درگیر میشن. خب بعد میریم سراغ روانکاری بوشا. اینجا باید بیرون بیارید این بوشا رو و روان کنید. حالا داخل گردگیرها میتونید از گریس استفاده کنید، همین کاری که من الان دارم انجام میدم. شما میتونید از گریس استفاده کنید. یه مقدار گریس میزنید و به این شکل روانشون میکنید. بعد لنتاش رو جا میزنید. لنتا هم هر کدوم یک اصطلاح فنر دارن که اونا باید موقعی که کالیپر میاد روشون قشنگ حالت فنر داشته باشن و خارج از چیز کالیپر نباشن. خب کالیپر رو راحت به این صورت جا میزنید و پیچ پایین رو میبندید. همونطور که میبینید فنرها یه خورده درگیرن و یه خورده باید با زور اهرم کنید و با آچار ببندینش. خب اولی رو با آچار بستم، پیچ دومی رو حتما باید اهرم کنید، چون که اگه اهرم نکنید بسته نمیشه. باید حتما اهرم کنید تا پیچ کاملا سر جاش داخل اون کالیپر بسته بشه. بعد میتونید بعد دیگه با آچار یه طرفش رو میتونید بگیرید و طرف دیگه رو سفت کنید. خب یه طرف کالیپر 13 آچار 13 میگیره و طرف دیگهش آچار یه سری 15 میگیره. این طرف 15 میگیره و اون طرف 13 میگیره که همه کالیپرها دارن.